من ماندم تنهای تنها، من ماندم پشتم به زنها. که خیلی هم عذرخواهی میکنم، واقعا عذرخواهی میکنم. میخوایم یه خانواده درست کنیم. چه عذرخواهی ما دارم آروم عذرخواهی. بیا اینجا، بیا اینجا. من نمیدونم تو چرا اینقدر علاقه‌مندی هی میری اونوری. با خودم هم نمیفهمم. این ور تمام شد. فکر کن مثلا سر یه دوراهی هستی، خب. این ور برگردی محسن کیایی و علی میرمیرانی میبینی. خب او ور برگردی نه یه کسای دیگه میبینی. خودت سر این دوراهی منصفانه چی کار میکنی؟ میخوام از کتابایی که خوندین یه خانواده بسازیم. بله. آقا از کتابایی که خوندین میخوام یه وسوسه میشم محسن. خدایا کمک کن امشب به سلامت از این مسیر پرخطر عبور کن. خدایا همون جوری که پشت یوسف وایسادی پشت ما هم داشتی. خدایا پشتمو داشته باش محسن.